سلام علیکم، چطورین؟ امروز میخوایم با هم بریم جزیره جیمز باند. الان حدود 8 صبح و تنها ایرادی که میتونم به این سفر بگیرم اینه که واقعا وقت میکنیم بخوابیم. یعنی انقدر جاهای مختلف داره که دیشب هم با 3 ساعت خوابیدیم. الان رفتیم صبحونه و اومدن دنبالمون که ببرنمون برای جزیره. قیمت تور جیمز باند نفری $50 یا به پول خودمون تقریبا نفری 2500 که 8 صبح تا 5 بعد از ظهر و ترانسفر هتلی داره. میان دم هتلتون دنبالتون و بوفه ناهارم جزو این تور هستش. و رسیدیم و اینجا برامون یه پذیرایی ریزی گذاشته بودن در حد چای و شربت و بیسکویت و اینا. can finish one person from the accident, they pay money for another people because این آقا هم اسمش بانده، تور لیدرمونه و خیلی هم اتفاقا آدم باحالیه. اینجا داشت بهمون یه سری نکات ایمنی رو توضیح میداد که توی این سفر باید حواسمون باشه و بعدش راه افتادیم که سوار کشتی بشیم. تور ما حدود 30 نفره است که تا جایی که ما تحقیق کردیم گفتن که بهتر از توراییه که 100 نفر به بالا و کشتی‌های بزرگه و برای همینم ما اینجا رو انتخاب کردیم. اینم از فضای کلی کشتی که به نظرم جامون راحت و خوب بود و این دختر روسه هم که کلا روبروی من میشست به نظرم عجیب غریب خوشگل بود. یه انرژیزا هم گفتیم بزنیم یکم چشامون باز شه. انرژیزاهاشون ولی بدمزه است، گاز نداره، مزه شبت سینه میده. اینجا به مقصد اولمون نزدیک شدیم که این تورا اینجوریه که چند تا جزیره و جای مختلف رو میبینی، مثلا فقط جیمز باند نیستش. اینجا یه حالت غار بود که باید پیاده روی میکردیم توی غار و تقریبا یه جاهاییش تا زانو و بالاتر از زانو میرفتیم توی آب، ولی خب تجربه باحالی بود. توی غارش هم یه سری سنگای عجیب بود که حالا من سعی کردم یکم براتون بگیرم ولی چون تاریک بود خوب مشخص نیست. به هر نفرم یه چراغ قوه و کلاه ایمنی دادن چون خیلی سقفش کوتاه بود و زیاد ممکن بود که سر آدم بخوره به سقف. ما اول فکر کردیم جذابیت این قسمت همین غارنوردیشه، ولی از غار که خارج می شدی میخوردی به یه فضای فوق‌العاده خوشگل جنگلی با یه پوشش گیاهی عجیب غریب و یه نم بارونی هم میزد و حسابی فضا رو بهشتی کرده بود. این همون ورودی غاره که ما ازش اومدیم. توی این تورا مهمه که لباستون حتما راحت باشه و کفشتون کتونی و دمپایی و اینا نباشه. حتما صندل آب نوردی یا کفش مخصوصی که تو همه جای تایلند میفروشن و خود این تورا هم فروشگاهش رو داشت، میتونستیم بخریم. جا هم یه سری درختای خیلی عجیب خوشگل داره دم ورودی غاره. غار تقریبا یه جاهاییش باید بریم و بریم جای بعدی، ولی خیلی خوشگله اینجا بچه‌ها، خیلی. از همون مسیری که اومدیم بعد برگردیم از توی غار. کلا تور جیمز باند تور دیدنیه و بیشتر میریم به مناظر زیبا و تجربه‌های طبیعت‌گردی خیلی خوبی داره. یعنی مثلا تور فیفی بیشتر شنا کردنی و آب‌بازی و اینا. اینجا یکم دیگه چشام باز شد، دوباره نشستیم توی کشتی بریم سمت مقصد بعدی که تقریباً یه 50 دقیقه راهه. رسیدیم به ساحل، اینجا میشه همون مقصد اصلیمون، جزایر جیمز باند. خب اینجا خود جزیره جیمز بانده و یه 30 دقیقه بهمون وقت داده که بگردیم. گفت فکرم خرید و اینا هم داره. خیلی خوشگل و بکره، واقعا بهشته. جزایر جیمز باند یه مجموعه جزایر آهکیه. این قسمت ساحلی که ما پیاده شدیم پله میخورد و میخورد به یه ساحل دیگه که ویو اصلی بود و اکثرا جیمز باند رو به این جزیره میشناسن که اسم خود این جزیره تاپوه یا به تایلندی میشه میخ. ولی خب این جزایر اصلا از فیلم جیمز باند به بعد اسمش تغییر کرده، از اسم تایلندیش شده جزایر جیمز باند و اصلا بعد اون فیلم هم بوده که خیلی این جزایر توریستی شده. اینم از اون سمتش که میبینین چقدر شلوغ بلوغه. تایم توراست دیگه، همه تورا توی این تایم میرسن به این جزیره و یه سری فروشگاه داشت که اکثرا صنایع دستی و مروارید و چیزای دریایی بود دیگه.
عجب بارونی شد، نمیدونم معلومه یا نه ولی بارون شدید داره میاد. ولی چون کلا تایلند گرمه باروناش اینجوری نیستش که سردت بشه، فقط خیس میشی. ولی حالا کلا بذاری خوبه، این پانچو هم باز خوبه، باعث میشه که خیس نشی. ببین بارونایی که من توی تایلند دیدم به عمرم ندیده بودم، حتی توی شمال یه جاهای خیلی شدید میشه، قشنگ انگار شیلنگو گرفتن رو سرت، ولی همش نیست، قطع و وصل میشه. بعدش دیگه دوباره نشستیم توی کشتی که بریم برای ناهار، ولی این بنده خدایی که نشسته بودن ته کشتی قشنگ خیس شدن دیگه، چون باد میزد، بعد لبش هم کوتاه‌تر بود. ولی خدا رو شکر که بارونی بود، اگر قرار بود آفتابی باشه قشنگ میسوختیم. اومدیم برای ناهار، به صورت بوفه هم هست، ببین چقدر جاش خوشگله. فضای رستورانش انقدر خوشگله، به نظرم خودش میتونه یه جاذبه گردشگری باشه. کلی هم فیلم و عکس اینجا میشه گرفت. اینم از لیدرمون آقای باند. اینجا هم داشت توضیح میداد که غذا به صورت بوفه است، وگن و تای فود و اینجور چیزا داره و اینکه تا چه ساعتی میتونیم اینجا بمونیم. بال سوخاری و پیاز سوخاری و یه سری سوپ و سالاد و نودل و خورشت و برنج و اینا داشت که صادقانه بخوام بگم غذاش خیلی معمولی بود، در حدی بود که حالا بخوری و سیر بشی. ما بیشتر از سوخاریاش خوردیم و حالا یکم نودل، ولی خورشت و تای فودش و اینا رو اصلا دوست نداشتم، خیلی بی‌ادویه درست میکنن، ولی ویوش فوق‌العاده است دیگه، میبینین خیلی قشنگه این رستوران. من با جاش خیلی حال کردم، حالا غذاش خیلی مهم نیست. و نکته جالبش این بود که این ساختمون به این بزرگی روی آب درست شده بود، خیلی باحال بود. حالا نمیدونم ساختمونش خیلی بزرگ بود، شاید اقامتگاه هم داشته باشه، فقط رستوران نباشه. و دوباره سوار کشتی شدیم بریم سمت مقصد بعدی که به نظرم یکی از باحال‌ترین تجربه های این تور بود و بین هر مقصد تقریبا نیم ساعت تا 1 ساعت رو تو راه بودیم و رسیدیم به جذاب‌ترین بخش تور جیمز باند، البته از نظر من، چون توی این بخش خیلی به من بیشتر از همه جا خوش گذشت. وسط دریا وایسادیم، با این قایقای کوچیک اومدن دنبالمون، 1 تا 3 نفر میتونستین سوار بشین و احتیاجی هم نیستش که آدم خودش پارو بزنه، فقط میتونی محو این طبیعت فوق‌العاده بشی و تماشا کنی و از این هوای خوبم لذت بردیم. بازم خدا رو شکر میکنم که تو هوای آفتابی نیومدیم. به نظرم اگر شما هم خواستین بیاین چک کنین که اصلا هوا ابری و بارونی باشه، چون خیلی بیشتر خوش میگذره. وقتی توی تایلند آفتابی میشه پوستتون حسابی میسوزه و واقعا میپزین. این کوه هم بهمون نشون دادن که گفتن شبیه کوسه است. و نکته جالب‌تر این که من فکر میکردم حالا سوار این قایقا میشیم و یه دور فقط میزنیم، ولی فکر کنم یه نیم ساعت 40 دقیقه‌ای داشتیم قایق سواری میکردیم و از مسیرهای خیلی باحالی هم رد شدیم. مسیرم طولانی بود، یه تیکه همونطوری که میبینین از توی غار رد شدیم که خیلی بامزه بود و انقدر مسیر زیادی رفتیم که یه سمت دیگه ای کشتی اومد دنبالمون و در آخر سوار شدیم. این یکی سنگم که باز بهمون نشون دادم، میبینین شبیه یه فیله از نیمرخ. خیلی خوشگله اینجا، خیلی فوق‌العاده است. با همه این قایق کوچولوها رفتیم توی غار، الان اومدیم توی محوطه ترافیک قایقی داریم. این انگشتر خوشگلم قایقران اون بهم داد که با برگ درست شده و گل روزه، خیلی نازه. انقدر اینجا رو دوست داشتم که میتونستم واقعا یه روز کامل بشینم توی این قایق و فقط طبیعت رو نگاه کنم. بعدش دیگه دوباره رفتیم که سوار کشتیمون بشیم. یه پذیرایی ریز داشتیم که حالا آب و نوشابه و اینا بود، کلا از هر جا برمیگردیم اینو سرو میکنن. روبرومون هم از همین کشتی بزرگا بود که بالای 100 نفر ظرفیت داره توراش، ولی خب به ما گفته بودن کوچیکا کلا روند بهتری داره.
و دوباره سوار کشتی شدیم و رفتیم برای آخرین مقصد، یه ساحل خیلی خوشگل که 1 ساعت اونجا میمونیم. هم میتونیم اینجا شنا کنیم، هم پیاده روی و استراحت. تختم داشت، رستوران و بارم بود و شن و ماسش هم سفید و نرم بود. خیلی فضای خوشگل داشت. اینجا هم خیلی بهمون خوش گذشت. کلی عکس گرفتیم ولی خب 1 ساعت مثل برق و باد گذشت دیگه. رفتیم دوباره سوار کشتی شدیم و از همون پذیرایی شد با میوه و راه افتادیم به سمت اسکله. 1 ساعتی هم باز راه برگشت بود که کلا تو چرت بودیم. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.